आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. کولر رو خاموش کن، سردم شده. چشم. یکم هم آروم تر برو. چیه بابا؟ چیه بابا؟ ها؟ چی شده؟ چطوری؟ تو چطوری؟ خوبم. آره معلومه که خوبی. تو که نمیخوای اینو با خودت ببری. تا وقتی هستم بذار بغلش کنم. من که برم فقط برای توه. برو به نهال بگو یه ذره کمتر نمک تو غذا بریزه. دیروز خیلی شور بود. بعدم غذا رو زود حاضر کنه. غذا رو حاضر کردن خانم جون. پس بگو زود بیاد و لباسا رو ببره برای شستن. برو دیگه. پسرم اومدی؟ بیا بیا. چطوری؟ بشین. تو فکر بودن یه سر بهت بزنم عزیزم. تو نباید می اومدی اینجا. مینا ناراحت میشه. به من میگفتی خب با امید می اومدیم اونجا. فقط میخواستم شما رو ببینم، برای همین اومدم. چی شده پسرم؟ هیچی، چیز خاصی نیست، فقط انگار یکم تب دارم. آخه برای چی همش تب میکنی؟ نمیدونم. تو خودتو خیلی درگیر کارت کردی. اصلا چند روزی برو مسافرت خارج از کشور. تو همین فکرم، مرخصی بگیرم و برم خارج. عشق مینا بازم مثل قبل کردت. میدونی بعد چند وقت اومدی اینجوری بغلم نشستی؟ بله مامان، شما ستم کردین.
بهت گفته بودم لباسا رو بدی بیرون بشورن. دادی یا نه؟ وقتی هم دادی زودتر به هم خبر بده. متوجه شدی؟ نه خب راستش یادم رفت. ببین وقتی آدم اضافی باشه باید سعی کنه با کاراش خودشو تو دل آدم جا کنه. معلوم نیست من اینو از کجا آوردم. توفوت همش میگفت اینو نگیر. من تو گوشم نرفت. گفتم یه دختر یتیمی خوب میشه. تو خونه من میمونه، میخوره، میخوابه، قدر منم میدونه، ولی خب دیگه تکرار نمیشه. حالا زود باش برو دیگه. چیو داری نگاه میکنی؟ برو لباسه رو ببر. دفعه بعد که من بیام اون دیگه تو این دنیا نیست. مامان یه بار دیگه بذار صداشو بشنوم. لطفا بذار صداشو بشنوم. مینا جان اینجور صداها رو نباید بشنوی تا دلت بلرزه. حداقل بذار یه پیامک بدم لطفا. فردا صبح که تو رفتی فرودگاه سیم کارت تو میذارم تو گوشی خودم. بهش یه پیامک میدم تو هم تو گوشیت سیم کارت استرالیا تو بذار. حالا هم برو پیش شوهر دخترم. اون منتظرته. فهمیدی؟ نباید این قضیه رو بیشتر از این طولش بدی. پاشو دخترم باید صبور باشی. آروم الان بیدار میشی. اینقدر سر صدا نکن. دیدی بیدارش کردی؟ بیدار شدی؟ چایی میخوری؟ نه ممنون. همینجا خوابت برد. خیلی زیاد خوابیدی. دارم عادت میکنم به زیاد خوابیدن. ببین پسرم، امروز همینجا بمون تو اتاق من. اونجا میخوای تنهایی تو خونه چی کار کنی؟ کی حواسش بهت باشه؟ به نظرم حالت خوب نیست. ببین به مینا زنگ بزن بگو. نیازی نیست که به اون بگم. من برای همیشه برگشتم اینجا. یعنی مینا راضی شده با نهاد زندگی کنه؟ مینا راضی شده با فهد زندگی کنه. ما نتونستیم ازدواج کنیم. چرا؟ یعنی چی؟ اون که گفته بود طلاق میخواد، تصمیمش هم گرفته بود، یه دفعه چی شد؟ من خودمم نمیدونم مامان این تصمیم از کجا اومد. به نظرم اصلا امکان نداشت. یه چیزی گفته دیگه، یه بهونه آورده. اون نتونست همچین قدم بلندی رو برداره. حس کرد که من نمیتونم یه همسفر خوب براش باشم. تو نمیتونی همسفر خوبی براش باشی؟ اون این فکر رو کرد؟ تو که زندگی تو به خاطر اون به خودت زهر کردی؟ تو نمیتونی یه شوهر خوب براش باشی؟ شاید از زاویه‌ای که اون داره منو میبینه یه آدم خیلی ضعیف و بی دست و پا به نظر میام. یه کسی که نمیتونه از ظلمای جامعه نجاتش بده و تو نیمه راه ولش میکنه و فرار میکنه. اونه که داره فرار میکنه. از اولش هم جدی نبود.
خانواده پدری همینطوری دیگه. نمیتونن سختی عشق رو تحمل کنن. اینا فقط عشق و عاشقی راحت میخوان. هر جا سخت شد همونجا فرار میکنن. داداششو که خوشبخت کرد و گذاشت رفت. چقدر زرنگه. ولی الان که نوبت تو شد خودشو کشید کنار. ولی تجربه ثابت کرده که من میتونم هر زنی رو نصفه راه ول کنم و برم. چرا؟ مگه چه گناهی کردی آره؟ اگه از خدا نمیترسیدم بچه رو از نهان میگرفتم و خودشو میفرستادم خونه باباش. اون وقت کی میتونست برای همچین ظلمی سوال جوابمون کنه؟ خداست که برای یتیم سوال و جواب میکنه. میدونید من یه جا خونده بودم از ظلم به آدمی بترس که جز خدا هیچ کسی رو نداره. آخه مگه ما چه ظلمی کردیم آره؟ مذهبمونم که ازدواج دوباره رو اجازه داده. اونم که داره اینجا زندگی میکنه. ازدواج مجددم شرایطی داره ولی ظلم هیچ شرطی نداره. با چه سنگ دلی به اون دختر گفتم بچه رو بده به من و هر جا دلش میخواد بره. به یه دختر بی پناه و فقیر گفتم که بچه‌شو بده و خودشم بذاره بره. این ظلمه که خدا اجازهشو نداده. این دختر به گردنم حق داره. اون به این سقف نیاز داشت، به حمایت ما نیاز داشت. مگه ندیدین چطور به خاطر بچهش التماس میکرد؟ میگفت اینجا بمونه. چطوری گریه میکرد؟ وقتی هم تصمیممو بهش میگفتم حتی تو صورتم هم نگاه نمیکرد. خدا حواسش بهش هست مامان. برای همینم همه ی راه ها رو به روم بست. آخرش منو دوباره آورد جلوی اون. بعد مینا، دختری که قسم میخورد همه عمرشو با من زندگی میکنه، ترسید و فقط برای یه زندگی راحت گذاشت رفت. داوود بس کن دیگه، باشه فراموشش کن، اصلا بره به درک. ببین دوباره قصه نخور و از وجدان نداشته باش. من خیلی برات ناراحتم. همه باید قصه منو بخورن. خدا قصه‌مو تکه تکه میکنه و بین همه پخش میکنه. من تا هر وقت بتونم گریه کنم گریه میکنم، بقیه هم همینطور. خدا نکنه. برای چی گریه کنیم؟ تو حالت خوب نیست. من خوبم، فقط یه ذره تب دارم. دارو میخورم خوب میشم. نه داوود تو حالت خوب نیست. نه اصلا چیزی نیست. گفتم که خوبم. اگه جایی میخواید برید. نه من نمیتونم تنهات بذارم، الان نمیتونم. من کاملا خوبم، فقط همینطوری یه ذره احساساتی شدم. مثل یه بابای واقعی با این قصه کنار میام. الان شرایط عوض شده مامان. من دیگه زندگیمو مثل یه عاشق ناکام هدر نمیدم. من خوبم، جدی میگم خوبم. تا الانشم خیلی وقت هدر دادم. نمیخوام بیشتر ادامهش بدم. چند وقت دیگه پسرم یتیم میشه. مردم دلشون میسوزه و رو سرش دست میکشن. همه اون کارایی که با یه دختر یتیم کردم سزاش اینه که بچه خودم هم یتیم بشه.
اینجا تنهایی چی کار میکنی؟ مامانت کجاست؟ امید بیا، باید بریم پایین. چرا؟ باید شام بپزم. وایسا یه لحظه. الو ببین، در آپارتمانو قفل کن، کلیدشم بده نگهبانی، بعدم بیا خونه بزرگه. آره الان. بله. خانم جون برای شیر پول کم دارم. غذای کمکی هم قیمتش بالاتر رفته. پس شب چی به امید بدم؟ باشه مامان که اومدن ازشون بگیر. نه وایسا. اینو بگیر. برو. چیز دیگه ای میخوای؟ نه. برو. داری کجا میری؟ آشپزخونه. چرا داری اینو با خودت میبری اونجا؟ خیلی فضاش گرمه. دیگه عادت کرده. به آشپز گفتم که بیاد، میادش. مامان جان گفتم من باید غذا بپزم. ما فقط 2 نفریم، این همه خدمتکار اینجاست. باید برای اونا هم غذا بپزم. خانم جون، آقا این غذا رو سفارش دادن و گفتن چیدیم صداشون کنیم. باشه میچینمشون. وقتی گفتم آشپز بیاد دیگه چرا تو داری کار میکنی؟ برو صداش کن که بیاد. غذاتون حاضره، بکشین. ببین. بله آقا. غذا رو بکش و نهال خانومم صدا کن. خانم جون، آقا صداتون میکنن. باشه. تو صدام کردی؟ آره. غذا تو بخور. من خوردم. پس لطفاً بشین. اونجا نه، بشین اینجا. همینجا راحتم. لطفاً بشین اینجا. غذا میخوریم؟ گفتم که بهت غذا خوردم. دلم میخواد غذا رو بردارم و بزنم تو صورتش. همینو فقط بلده. یه وعده غذا و پول شیر بچه. اونم وقتی که عشقش ولش کرده. وگرنه میگفت پاشو برو. به چی فکر میکنی؟ دلت میخواد این غذا رو بزنی تو صورت من؟ همینطوره دیگه. من اینو نگفتم. ولی دلت همینو میخواد. قشنگ از چهرت مشخصه. اصلا هم اینجوری نیست. میدونم خیلی از دستم ناراحتی. من خیلی به شما بد کردم.
نباید اونطوری ولتون میکردم میرفتم. اشکالی نداره. دفعه دیگه یه راه دیگه پیدا میکنی که بذاری بری. ممکنه همینم بشه. باید یه حرف مهمی رو بهت بگم. من با یه آدم بی اهمیت چه حرف مهمی داری؟ بعدش هم الان دیگه جایگاهمو فهمیدم. خوبم فهمیدم. بذار همه چی همونطوری که هست پیش بره. من به این شرایط عادت کردم. پس لطفاً بذار همین زندگیمو با مامان داشته باشم. اگرم عشقت دوباره برگشت پیش تو، دلت دوباره هواشو کرد، میتونی باز برگردی. اونطوری ول کردن دوباره یه زندگی برای من خیلی سخت میشه. برای همین خواهش میکنم منو با دلسوزیات و همراهی کردنت خراب و نابود نکن. اگه نفر سومی بین زن و شوهر بیاد، خیلی از هم دیگه دور میشن. ما اون زن و شوهری هستیم که همیشه یکی بینمون بوده. به خاطر اون نفرم این رابطه تموم شده. این دفعه رابطمون رو از اول میسازیم، فقط برای هم دیگه. بازم یه رابطه ضعیف. نه، رابطه‌ای که این دفعه بسازیم خیلی قوی میشه. هیچ وقت از بین نمیره. روزای خیلی خوبی رو برات میاره. تا کی؟ تا وقتی من زندم. من خیلی به شما دوتا ظلم کردم. انقدر زیاد ظلم کردم که جبران کردنش غیر ممکنه. تو بهم بگو میخوای زندگی تو چطوری و از چه مسیری شروع کنی؟ چطوری خوشحال میشی و منو میبخشی؟ تو هیچ تقصیری نداری. قسمت من اینه. نه، من ظلم کردم. کارای من زندگی رو بهت زهر کرده. من میخوام از اول یه زندگی جدید رو باهات شروع کنم. نهال خیلی زود، خیلی سریع برمیگردیم به عقب، همون جایی که من و تو ازدواج کرده بودیم. نهال من میخوام روی بوم زندگی تو یه رنگ جدید بپاشم. یه زندگی که هیچ تلخی توش نباشه. یه جایی که هیچ وقت یادت نیاد من قصه دارت کرده بودم. میخوام همچین زندگی رو شروع کنم. سلام علیکم. علیک سلام. تو کی اومدی؟ خانم آقا دیشب بهم زنگ زد و گفت بیام. باشه.
سلام علیکم. اگه چای حاضره بده من بریزم. داوود که برگشت یادت رفت برای من چایی بیاری؟ نه آخه فکر کردم آشپز الان اومده. مگه تو نقشت دیگه عوض شده؟ میدونی من تو خونم چند تا خدمتکار داشتم ولی بازم همه کارهای مادر شوهرم رو با دستای خودم میکردم. اونم فقط چایی یا غذایی که من درست میکردم و میخورد. اونقدر خدمتشو کردم و بهم عادت داشت که اگه من غذا نمیپختم اونم چیزی نمیخورد. شوهر هر چقدر خوب باشه بازم به حرف دل مادرشه. مادر شوهر زنه و دل نازکه، خیلی هم رو پسرش کنترل داره. ولی شوهر یه مرده، ممکنه ظالم بشه و چشمشو ببنده. چشم، اول چایی میبرم بعد صبحونه رو حاضر میکنم. غذا زیاد درست کن. دیبا و عبدالله هم دارن میان، پراتو درست کنی. چشم. لیست خریدم بده آشپز، اول صبح بره بگیره. چشم. یه روز چشامو باز میکنم و همه چی تاریکه تاریکه. تو گوشم هم یه صدا میاد که میدونی حق چه کسایی رو تو دنیا خوردی؟ اسم بزرگترین سختی دنیا مرگه. هر سختی جلوی اون کوچیک میشه، حتی بی وفایی. صبح بخیر. تو اینجایی دیگه نه؟ آره، چطور؟ اگه امید بیدار شد صدام کن، من برم پایین. برای چی میری پایین؟ عبدالله و دیبا دارن برای صبحونه میان، باید صبحونه درست کنم. آشپز کجاست؟ اونم پایینه. پس تو چرا صبحونه درست میکنی؟ خودت که میدونی. الان زود میرم صبحونه درست میکنم و میام. صبر کن. بیا اینجا. مامان ناراحت میشه. بیا اینجا بشین بغلم. بیا اینجا. عزت آدم یه مقدارش هم دست خودشه. اگه واقعا تو خونه آشپز نبود میگفتم خودت بری غذا بپزی. تو داری همه یه کارای کوچیک خونه رو انجام میدی. برای همینم ارزشت پیش بقیه کم میشه. قبلا فرق داشت نهال، ولی الان دیگه مجبور نیستی. نیازی نیست دل هیچ کس رو به دست بیاری. ولی داوود، اگه دوباره ولم کردی چی؟ مامانم نگه هم نمیداره. این دفعه اینقدر قویت میکنم و میرم که دیگه از کسی ترسی نداشته باشی، حتی از من. ولی داوود، تو که گفتی همه زندگی دیگه با منی. تا لحظه مرگ به قولم عمل میکنم. اول میریم یه چیز میخوریم، بعدش میریم خیاطی، باید لباس بگیریم. میخوام ببرمت شرکت. داوود، تو واقعا میخوای منو ببری شرکتت؟ آره، معلومه. چطور؟ آخه من هیچی نمیدونم. اشکالی نداره، یادت میدم. ولی این ریسک بزرگیه کارای شرکت رو بدی دست من. اشکالی نداره. بعضی وقتا تو زندگی دوتا راه بیشتر نداری، یا ریسک کنی یا عقب بکشی. به نظرم الان وقتشه که ریسک کنم، چون توی ریسک یه امیدی هست. ولی عقب کشیدن فقط مایوسی به بار میاره، مگه نه؟
شما چتون شده؟ لطفاً سعی کنید درک کنید. هر رابطه یه حقی داره. اومدم یه خواهشی ازتون بکنم. یه چیزی بگید مامان. این شرایط تا کی ادامه داره؟ چه شرایطی؟ همین اوضاعی که داریم. مامان چرا حس میکنم مثل مادر بزرگ شدیم؟ چرا حس میکنم دیبا مثل عمه شده؟ چرا اون دختر فقیر منو یاد گیتی میندازه؟ چرا آخه؟ بگید. تو نهالو مثل گیتی میبینی؟ معلومه. چرا؟ نهال اون سختی هایی که گیتی کشیده رو دیده؟ اون جوری که تو پشت نهال وایستادی و حمایتش میکنی بابات هیچ وقت همچین کارایی رو برا من میکرد؟ خداییشو بگو اوضاعی که مادرت داشت نهال همچین اوضاعی رو داره؟ فداکاری یا که گیتی برای حفظ زندگیش انجام داد یه ذره‌شو نهال انجام داد یا نه؟ شما برای چی میخوای انتقام ظلمای مادر بزرگ رو از اون بگیری؟ آخه اگه مادر بزرگ کاری کرده، بابا کاری کرده، برای چی دارید از اون انتقام میگیرید؟ وای خدای من، آخه اصلا اون به مادر بزرگ چه ربطی داره که ازش انتقام میگیرید؟ شدت تنفرتون از مادر بزرگ اینقدر زیاد شده که دارید همه رو درگیرش میکنید. شما من نهال بچم آخه تا کی مامان؟ به خدا دیگه وقتش نیست. این روش رو تمومش کنید. بس کنید. این رفتارا باید تموم شه. آدم خودش نمیفهمه ولی نفرت اونو از تو مثل گوشت قربونی تیکه تیکه میکنه، نابودش میکنه. مامان من نمیخوام بچم اذیت بشه. نمیخوام بچم از شما متنفر بشه، از عمش متنفر بشه. اینا فقط در یه صورت ممکنه که شما به مادر پسرم احترام بذارید. شما نباید اصلا اذیتش کنید. لطفاً. فقط میخواستم همین خواهش ازتون بکنم. خیلی قشنگه. تنت که کردی قشنگترم بود. آخه چرا پاشنه بلند برام میگیری؟ مگه میتونم بپوشم؟ با اونا لیز میخورم. لیز نمیخوری. اگه لیز خوردی من میگیرمت. تا وقتی هم که یاد بگیری باشون راه بری خودم میگیرمت. راستی داوود، امید چی میشه؟ امید شرکت پیش خودمون دوتا. شرکت؟ آره شرکت باباشه دیگه. این داروها رو برای چی میخوری؟ حالت خوب نیست؟ چیزی نیست. مریضیم اینه که عقلم بالاخره سر جاش اومده و عاشق زندگیم شدم. اون رفتارمو عوض کرده. وظایفمو عوض کرده. ولی داوود، دارم جدی میپرسم، این داروها برای چیه؟ همونطور که برای کنترل فشار خون یا برای کنترل قند آدم دارو میخوره، یه دارو هم هست برای کنترل عشق به همسر. منم همون دارو رو میخورم. آخه قضیه سلامتیه نهال، ولی اثر نمیکنه. عشقم داره بیشتر میشه. داری شوخی میکنی؟ عشق؟ اونم به من؟ چطور؟ مگه چیه؟ من نمیتونم عاشقت بشم. میتونی برام دلسوزی کنی، ولی عشق دیگه نه. اینطوری نیست نهال.
بیا اینجا. بیا اینجا پیشم، بیا اینجا. ببین، تو زن منی، مادر پسرمی. پس چرا نمیتونم عاشقت بشم؟ آدم بعضی وقتا همه چیز یه نفرم باشه نمیشه عاشقش شد. فقط چاره ای نداره، نمیتونه عاشق بشه. حالا یه چیزی رو بگو، برای چی مینا ولت کرد اومدی؟ بهش گفتم دلم برای زنم تنگ شده، اونم فهمید من دوست دارم، برای همین ولم کرد رفت. دروغه. دروغ نمیگم، کاملا راست میگم. این الان صندلی توه، راحت بشین، این شرکت توه. بشین. دیدن این صحنه رو به فال نیک بگیر داوود. وقتی این بزرگ بشه و بیاد روی این صندلی بشینه، تو اون روز نیستی. چقدر بدشانسی. چه وقتایی با ارزشی رو برای عشق ماتم گرفته بودی. اصلا برای چی من آوردی اینجا؟ برای اینکه یاد بگیری تو شرکت چی کارا کنی. من که برم تو باید این کارا رو دستت بگیری و انجام بدی. مگه کجا میخوای بری؟ هیچه، همینطوری فقط میخوام برم خارج. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.